زنبیل بی‌حوصله. زنبیل بی‌حوصله. زنبیل گوشه آشپزخانه نشسته بود. زیر لب هی با خودش حرف میزد و میگفت دیگه از زنبیل بودن خسته شدم. بعد فکر کرد بعدش گفت من دیگه دوست دارم برم هوا. دیگه از زمین بدم اومد. زنبیل نه زمین. زنبیل. از زنبیل دیگه خوشم نمیاد. دیگه دوست دارم یه چیز دیگه بشم. خیلی وقت زنبیلم هنوز. بعد فکر کرد با خودش گفت کاش گهواره یه نینی کوچولو بودم. آره. بعد اما کمی بعد فکر کرد گفت نه من حوصله یه جیغ زدن نینی رو ندارم. باز فکر کرد گفت کاش یه قایق بودم. کمی آره قایق. کاش یه قایقی بودم. بعد فکر کرد و گفت نه من حوصله بازیگوشی موج آبو ندارم. اصلا دوست ندارم قایقشم همش برم تو آب. آره آب خیلی بزرگه. آب هی هولم میده. موج هی هولم میده. باز همش موجه. اون هول میده. اون بر همش بره جلو. بعدی همش آدم ها رو سوار کنه. بر خودش جا نمونه. بیاره تو قایق. جا نمیمونه. باز فکر کرد و گفت کاش لونه یه دونه پیشی ملوس بودم. اما کمی بعد گفت نه پیشی ملوس چنگم میزنه. باز دوباره فکر کرد و گفت کاش صندوق پست بودم. نه. اما بعد فکر کرد گفت نه کنار خیابون یا آفتاب به کلم بخوره یا بارون. بعد با غصه گفت پس آخه من چی باشم؟ بعد گفتش خانم خونه اومد تو آشپزخونه و زنبیل رو دید که یه گوشه قصه دار نشسته. گفت قصه نخور زنبیلکم، میخوام نان تازه بخرم، میوه و سبزی بخرم. الان میریم بیرون. زنبیل فکر کرد صدای خانم چه مهربونه، بوی نان تازه چه خوبه، بوی سبزی و میوه تازه هم خوبه. خانم زنبیل رو برداشت. زنبیل یواشکی خندید و با خودش گفت زنبیل بودن چقدر خوبه. آره